دوستای عزیزم، توی این ویدیو با بافت این خرس زیبا که با نخ اکریل بافت و قلاب شماره 2 بافته میشه در خدمتتونم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. برای بافت عروسک خرسی یه حلقه جادویی میزنم، یه زنجیره و 6 تا پای کوتاه. 1 2 3 4 5 و 6 تا پای کوتاه رو زدم. حلقه رو سفت میکنم به این صورت. یه نخ برای نشان روی این نخی که میخوام بافتم و ببافم روی نخ قرار میدم نشانو. توی رج دوم داخل هر پایه گندمی هر پایه رو در نظر میگیریم برای بافت. 2 تا پایه میبافم. داخل تمام پایه ها افزایش هست. رج دوم پایه هامون میشه 12 تا پایه. داخل هر پایه 2 تا پایه میبافم. و اینم 12 تا پایه. دوباره نخ نشان رو برمیگردونم. رج دوم که تموم شد این نخ نشان رو حتما بذاریم برای شروع و تموم شدن رجاتون مشخص باشه. توی رج بعد رج سوم 2 تا پایه تک، سومین پایه افزایش، دوباره 2 تا پایه تک، سومین پایه افزایش. 4 بار توی این رج افزایش داریم. با هم ببافیم. رج سومو تا انتها بافتم و 4 بار افزایش ها رو انجام دادم. دوباره نخو برمیگردونیم سمت رو. به این صورت رج سوم تموم شد و 4 بار افزایش رو انجام دادم. پایه هامون میشه توی رج سوم 16 تا پایه. 7 رج بافت ساده بافی داریم، یعنی هیچ کاهش و افزایشی انجام نمیدیم. تا رج 10 ساده بافی داریم. من در زمانی که افزایش یا کاهشام تموم میشه و میخوام ساده بافی رو انجام بدم، نخ نشانو هر چند رجی که ساده بافی میخوام انجام بدم نخ نشانو رد نمی کنم دیگه، همینجا قرار میدم که بتونم حساب کنم ساده بافیامو. 7 رج ساده بافی رو با هم ببافیم. 10 رج بافت دست عروسک رو بافتم. این که من شروع بافتش رو انجام دادم دست عروسک بود. 3 رج افزایش داشتم و 7 رج ساده بافی. از این رج به بعد من یه دونه رو قبل بافتم آماده. از این رج به بعد لباس عروسک است. حالا دوست دارین میتونین این 2 رنگ حاشیه رو ببافین، یا اگه میخواین ساده باشه با همین رنگی که میخواین لباس باشه یه رنگ ببافین. برای اینکه بخوایم رنگ بعدی رو شروع کنیم آخرین پایمونو 2 تا حلقه رو که بافتیم دیگه حلقه آخری رو در نمیاریم. 2 تا حلقه رو که بخوایم یه پایمون تموم بشه. نخ رنگ دیگه‌مون به این صورت یه گره میزنم و از اینجا از داخل 2 تا حلقه رد میکنم. از حلقه پشتی این رج ببینید گندمیات 2 تا حلقه داره. اینجا 2 تا حلقه از حلقه جلویی و حلقه پشتی. از حلقه پشتی بافتمون رو شروع میکنیم. این رج رو ساده بافی. من به حلقه جلویی کاری ندارم. از حلقه پشتی این رج رو با سفید میبافم ساده بافی. هیچ کاهش و افزایشی ندارم توی این 2 رج حاشیه.
16 تا پایه رو از حلقه پشتی می بافم. آخرین پایه رو باز 2 تا حلقه رو در نمیارم و میخوام رنگ آبی رو وصل کنم. ببینید به این صورت. اینجا یک گره میزنم، سفت میکنم و 2 تا حلقه رو در میارم. نخهای اضافه رو این رج که تموم شد پشت کار همه رو گره میزنیم. از 2 تا حلقه این رج رو میبافم. دیگه حلقه پشتی بافت ندارم، فقط همون یه رج بود. این رج رو با آبی میبافم. این حاشیه رو پایین لباس عروسکمون بدنش هم باید همین کار رو انجام بدیم و من توی دست این 2 رج رو حاشیه رو میبافم. دوباره 2 تا حلقه رو در میارم و با رنگی که میخوام رنگ اصلی لباس باشه دوباره یه بست سفت میکنم و بافت انجام میدم. شما میتونین هر رنگی رو که وصل میکنین پشت بافت نخش رو گره بزنید به این صورت. من الان این حلقه رو میکشم و نخهای اضافه رو دیگه کاری به این 3 تا رنگ ندارم. نخها رو قیچی میزنم و 2 تا با هم گره میزنم نخها رو و پشت کار محکم میکنم به این صورت. ببینید حتما پشت بافت نخها رو به هم گره بزنید. بریم برگردیم. یه رج رو با رنگ لباس بافتم و نخها رو گره زدم و داخل دست عروسک رد کردم. توی رج دوم که رنگ زرد لباسمون هست 3 تا پایه تک. ببینید از این رج میتونین نخ نشان رو برگردونین. 1 2 3 تا پایه تک. یک کاهش ها هم به این صورت هست. از حلقه جلویی 2 تا پایه رو نخاشو میگیریم و یکی میکنیم. دوباره 1 2 3 تا پایه تک و کاهش. دوباره 3 تا پایه تک 2 3 و کاهش. به همین صورت. بافت ساده بافی دارم این رج. سه رج بافت ساده بافی انجام میدیم. این یه رج هست. پس از این رجی که کاهش داشتیم 3 رج بافت ساده بافی رو با هم ببافیم.